$200 به ما کمک میکرد که در داخل خانه چیزی نیاز داشتیم از او استفاده بکنیم. اگر کرایه خانه‌ای بود، اگر خرج خوراک و پوشاک و اینا، همگی اینا رو در بر میگرفت و واقعا خیلی موثر بود. وقتی که متوجه شدم در داخل افغانستان هم میتونیم از این استفاده کنیم، واقعا جای تعجب داشت، چون که داخل افغانستان معمولا خیلی دیرتر مثل کشورهای دیگه میشن. بعد و الان در داخل هرات خیلی جاها رو نگاه کنیم، تقریبا 3 یا 4 صرافی هست که میتونیم کریپتوکارنسی خود به کش یا همون پول افغانی تبدیل بکنیم و این واقعا خیلی جای خوشحالی داره.